تصور کنید وسط یه سالن بزرگ و سرد نشستید و یه ورقه امتحان جلوی شما روی میز قرار داره. مراقب با قدم‌های سنگین از کنارتون عبور میکنه و عقربه‌های ساعت دیواری با یه صدای کرکننده تیک تاک میکنن. شما به سوالات نگاه میکنید، اما انگار تموم اونها به یه زبان ناشناخته و فضایی نوشته شدن. یهویی متوجه میشید که هیچ کدوم از درس‌ها رو نخوندید. حتی یک کلمه هم بلد نیستید. و بدتر از همه اصلا یادتون رفته سر کلاس ها حاضر بشید. یه حس شرم، رسوایی و ناتوانی فلج کننده کل وجودتون رو میگیره و دقیقاً تو لحظه‌ای که میخواید ورقتون رو سفید تحویل بدید با یه ترس و عرق فراوون از خواب میپرید. و تازه بعد از چند ثانیه نفس عمیق کشیدن متوجه میشید که سالهاست درس و مدرسه‌تون تموم شده و شما یه فرد بالغ، شاغل و مستقل هستید. یا توی داستان کاملا معکوس که یه حسی از خلسه و هیجان مطلق رو به همراه داره، یهویی پاهاتون از روی زمین کنده میشه. اول مثل یه پر سبک معلق میشید و بعد با یه حرکت دست مثل یه عقاب به سمت آسمون بالا میرید. از بالای ابرها به خیابونها، ماشینها و آدمهای کوچیک نگاه میکنید و یه حسی از قدرت بی انتها و رهایی تو رگهاتون جاری میشه. اما وقتی بیدار میشید با خودتون میگید چرا ناخودآگاه من باید توی شب من رو به اوج آسمون ببره و شب دیگه با ترس از آماده نبودن برای یه امتحان تو گذشته شکنجم کنه. کتاب‌های سنتی تعبیر خواب فوراً به شما میگن که امتحان دادن نشونه گرفتاری مادیه و پرواز کردن نشونه سفر یا زیارته. اما فروید با جمع‌بندی تمام تئوری‌های روانکاوی به ما ثابت کرد که این خواب‌ها بازتاب‌های هوشمندانه و سیستماتیک از تعارضات درونی، جاه‌طلبی‌های بزرگ و بارهای اخلاقی حال حاضر زندگی ما هستند که با نقاب خاطرات گذشته یا فانتزی‌های کهن روی پرده میان. امروز تو این قسمت ما نمیخوایم فقط یه خواب دیگر رو تحلیل کنیم، بلکه میخوایم وارد اتاق کار تعبیر خواب بشیم و یه الگوریتم ذهنی و چکلیست نهایی قدم به قدم رو یاد بگیریم تا شما بتونید از این به بعد هر خوابی رو از لحظه بیداری تا رسیدن به عمیق‌ترین لایه معنایی اون مثل یه روانکاو حرفه‌ای و با متد دقیق فروید تفسیر کنید. برای اینکه بتونید مثل یه متخصص واقعی به خوابهای خودتون نگاه کنید، اول باید 2 موقعیت خیلی جهانی و تکرار شونده، یعنی خواب امتحان دادن بدون آمادگی و خواب پرواز کردن رو با متد روانکاوی فروید رمزگشایی کنیم تا ببینیم ناخودآگاه چطوری از مصالح مختلف برای ساختن یه خواب عمیق استفاده میکنه. از نظر فروید خواب امتحان دادن یکی از شایع‌ترین خواب‌های اضطرابی دوران بلوغ و بزرگسالیه. نکته شگفت‌انگیز اینجاست که این خواب تقریباً همیشه زمانی به سراغ شما میاد که فردای اون روز یا تو همون روزها یه مسئولیت بزرگ، یه تصمیم حیاتی یا یه آزمون واقعی زندگی تو بیداری منتظر شماست. مثلا میخواید یه قرارداد کاری امضا کنید، یه رابطه رو شروع کنید یا جلوی جمع سخنرانی کنید. تو این موقعیت ناخودآگاه شما دچار اضطراب شدید میشه که آیا من از پس این کار برمیام یا تحت قضاوت قرار میگیرم و رسوا میشم. ذهن برای اینکه این حجم از استرس حال حاضر رو تصویر سازی کنه از فرایند فشرده سازی و جابجایی استفاده میکنه و به سراغ آرشیو خاطرات قدیمی میره، جایی تو گذشته شما که تو اون احساس درماندگی، قضاوت شدن و ترس از رد شدن به طور واقعی وجود داشته. یعنی دوران مدرسه، دانشگاه و شب‌های امتحان.
ذهن با این کار به شما آدرس غلط میده تا فکر کنید نگران ریاضی یا فیزیک دبیرستان هستید. در حالی که در واقع داره اضطراب شما را از امتحان سختی که فردا تو دنیای واقعی و تو بزرگسالی دارید تخلیه میکنه. پس امتحان تو خواب یه استعاره از ترس از عدم کفایت تو زمان حاله. تو نقطه مقابل این اضطراب نماد پرواز کردن یا معلق بودن تو آسمون قرار داره که یکی از لذت بخشترین و در عین حال پیچیده ترین نمادها تو تئوری فرویده. تعبیر خوابهای سنتی پرواز رو نشونه شانس یا موفقیت میدونن. اما تو اتاق کار روانکاوی پرواز کردن برآورده شدن فانتزی رهایی مطلق از محدودیت‌ها، قید و بندها و سنگینی قوانین دنیای بیداریه. ما تو زندگی روزمره مدام با محدودیت‌های فیزیکی، مالی، عاطفی و اجتماعی دست و پنجه نرم می‌کنیم. و جاذبه زمین تو اینجا یه استعاره از تمام این چیزهایی که ما رو زمینگیر کرده. وقتی شما خواب پرواز میبینید، نهاد شما یعنی همون بخش غرایز بدوی و جاه طلب تمام این قوانین رو تو خواب میشکنه و یه پیروزی بزرگ بر محدودیت ها رو جشن میگیره. این خواب معمولاً زمانی رخ میده که شما تو بیداری یا یه پیروزی بزرگ به دست آوردید و یه حسی از خودشیفتگی مثبت و قدرت بالا رو تجربه میکنید، یا برعکس تو بیداری یه جوری تحت فشار و خفقان یه موقعیت هستید که ناخودآگاه برای محافظت از سلامت روانی شما یه دریچه فرار اضطراری باز میکنه و شما رو به آسمون میبره تا حس فلج کننده زمینگیر بودن رو خنثی کنه. علاوه بر این فروید اشاره میکنه که پرواز کردن تو خواب ریشه تو آرزوهای دوران کودکی داره. یعنی زمانی که ما توسط بزرگترها به هوا پرتاب می شدیم و حسی از تعلیق، هیجان و رهایی بدون مسئولیت رو تجربه می کردیم. حالا که با منطق این نمادهای بزرگ آشنا شدید، زمان اون رسیده که چکلیست نهایی و فرمول قدم به قدم اتاق کار تعبیر خواب خودتون رو یاد بگیرید. یه الگوریتم ذهنی 5 مرحله‌ای که باید روی هر خوابی از یه رویای ساده گرفته تا پیچیده ترین کابوس‌ها پیاده کنید تا به هسته مرکزی و محتوای پنهان اون خواب برسید. مرحله اول این چکلیست ثبت اولیه بدون تفکره. به محض اینکه از خواب بیدار شدید، قبل از اینکه بدنتون را تکون بدید، چشمانتون را باز کنید یا به گوشی نگاه کنید، باید چند ثانیه تو همون حالت بمونید. چون تکون خوردن و ورود به دنیای بیداری فوراً سیستم سانسور رو فعال میکنه و جزئیات خواب رو فراموش میکنید. تو این لحظه یه خودکار و دفترچه که همیشه کنار سرتونه رو بردارید و تمام تصاویری که به یادتون مونده رو بدون رعایت هیچ گونه ترتیب منطقی، بدون ویرایش ادبی و بدون خجالت کشیدن بنویسید. حتی اگه فقط یه کلمه، یه رنگ یا یه حس مبهم باشه، اون رو یادداشت کنید. مرحله دوم این الگوریتم جداسازی محتوای آشکار از محتوای پنهانه. شما باید خواب خودتون رو به اجزای کوچکتر تقسیم کنید. یعنی آدم‌ها، اشیا، مکان‌ها و احساسات رو به صورت جداگانه تو دفترچه بنویسید. به عنوان مثال، اگه خواب امتحان دیدید، اجزای خواب شما شامل ورقه سفید، مراقب آزمون، حس شرم و ساعت دیواری میشه. حالا بر اساس فرمول فروید به خودتون یادآوری کنید که این ظاهر خواب فقط یه لباس مبدله و شما نباید به خود ورقه یا مدرسه بچسبید، بلکه باید به دنبال اون چیزی بگردید که این تصاویر دارن پنهونش میکنن. این جداسازی به شما کمک میکنه که فریب دکوراسیون و داستان سرایی ناخودآگاه رو نخورید و آماده لایه برداری عمیق‌تر بشید.
مرحله سوم که قلب تئوری کاربردی فروید، تکنیک تداعی آزاد لایه به لایه است. تو این مرحله شما به سراغ تک تک اون اجزایی که تو مرحله قبل جدا کردید میرید و دور اونها خط میکشید. بعدش از خودتون میپرسید اولین کلمه، اولین خاطره یا اولین احساسی که با دیدن این شی یا این آدم به ذهن من میرسه چیه؟ مثلا وقتی که به کلمه مراقب آزمون نگاه میکنید ممکنه یاد پدر سختگیرتون بیفتید یا یاد رئیستون تو شرکت یا یاد قاضی درونتون که مدام شما رو سرزنش میکنه. تو تداعی آزاد شما نباید منطقی فکر کنید. بذارید ذهنتون مثل یه موتور جستجو کلمات و خاطرات قدیمی رو بدون هیچ فیلتری بیرون بریزه. چون زنجیره این کلمات در نهایت شما رو مستقیما به سمت اون تعارض یا آرزویی میبره که خواب بر اساس اون ساخته شده. مرحله چهارم این چکلیست تطبیق عاطفی بر زمان حاله. ناخودآگاه ما هرگز خوابی رو بدون دلیل توی شب خاص تولید نمیکنه. هر خوابی قطعاً یه جرقه تو بیداری روزهای اخیر داشته که فروید به اون باقی مانده های روز میگه. تو این مرحله شما باید احساس مرکزی خواب رو بردارید و اون رو روی زندگی حال حاضر خودتون بذارید. از خودتون بپرسید من این احساس دقیق ناتوانی تو امتحان یا این احساس رهایی و پرواز تو آسمون رو تو 48 ساعت گذشته تو کدوم بخش از روابط عاطفی، محیط کار یا گفتگوهای درونیم با خودم تجربه کردم. این تطبیق عاطفی دقیقاً همون نقطه‌ایه که آدرس غلط ناخودآگاه فاش میشه. و شما متوجه میشید که مثلا خواب مدرسه در واقع درباره ترستون از جلسه کاری فردا صبح با شریک جدیدتونه. و در نهایت مرحله پنجم و پایانی این الگوریتم استخراج پیام ساختار یافته است. تو این مرحله شما تمام یافته‌های 4 مرحله قبل رو کنار هم میذارید و خواب رو به شکل یه جمله کلیدی خلاصه می‌کنید. این جمله باید نشون بده که نهاد شما چه خواسته‌ای داشته، سیستم سانسور چه نقابی روی اون گذاشته و این خواب داره شما رو از چه خطری تو بیداری آگاه میکنه. برای این کار فرمول نهایی رو به این شکل بنویسید. ذهن من دیشب با استفاده از یه تصویر خاص، همون تصویر آشکار خواب، در واقع داشت احساس واقعی من رو درباره یه موضوع خاص تو زمان بیداری نشونم میداد. چون تو بیداری داشتم از مواجهه با اون فرار میکردم. وقتی به این جمله نهایی رسیدید یعنی شما اتاق کار تعبیر خواب خودتون رو با موفقیت اداره کردید و راز روانتون رو کشف کردید. برای اینکه ببینید این الگوریتم 5 مرحله‌ای چطور تو عمل یه گره روانی بزرگ رو باز میکنه، یه پرونده واقعی رو براتون تعریف میکنم که زندگیش از طریق همین چکلیست زیر و رو شد. این مراجع یه مرد 35 ساله و خیلی موفق تو زمینه دیجیتال مارکتینگ بود که شرکت خودش رو اداره میکرد. اون مدتی بود که اسیر یه خواب تکراری و عجیب شده بود. اون تو خواب میدید که توی یه سالن بزرگ امتحانی نشسته و یه ورقه جلوش قرار داره، اما به جای سوالات امتحانی تمام ورقه پر از کدهای کامپیوتری و برنامه نویسی بود که اون اصلا سر در نمی آورد و پاهاش جوری سنگین شده بود که نمیتونست از صندلی بلند شه. اون با یه حسی از شرم و حقارت شدید از خواب میپرید و فکر میکرد چون تو گذشته درسش رو خوب نخونده این خوابها سراغش میان. وقتی الگوریتم 5 مرحله‌ای رو روی این خواب پیاده کردیم نتایج خیره کننده‌ای به دست اومد. تو مرحله اول و دوم اجزای خواب رو جدا کردیم. ورقه با کدهای ناشناخته، صندلی سنگین و حس حقارت.
تو مرحله سوم یعنی تداعی آزاد، وقتی روی کلمه کدهای کامپیوتری ناشناخته تمرکز کردیم، اون یهویی یاد یه تکنولوژی جدید و هوش مصنوعی افتاد که چند هفته بود تو حوزه کاریش ترند شده بود و اون به خاطر شلوغی کارهاش هنوز فرصت نکرده بود اون رو یاد بگیره. تو مرحله چهارم یعنی تطبیق عاطفی بر زمان حال، از اون پرسیدم این حس حقارت و عقب موندن رو این روزها کجا تجربه میکنی؟ اون اعتراف کرد که چند روز پیش توی جلسه کاری با همکارای جوانترش اونها مدام از این کدهای جدید صحبت میکردن و اون ناخودآگاه احساس کرده بود که داره پیر و عقب مونده میشه و صندلی قدرتش تو بازار به لرزه در اومده. اما تو بیداری این ترس رو سرکوب کرده بود تا غرورش جریحه دار نشه. تو مرحله پنجم پیام ساختاریافته خواب اون اینجوری استخراج شد. ناخودآگاه اون با استفاده از قالب قدیمی و آشنای امتحان مدرسه داشت اضطراب شدید اون از عقب موندن از تکنولوژی و رقبای جوون تو بازار حال حاضر رو بازسازی میکرد. صندلی سنگین تو خواب در واقع نماد همون صندلی مدیریت و قدرت اون بود که حس میکرد دیگه نمیتونه روی اون محکم بشینه. وقتی این مراجع با استفاده از این چکلیست متوجه شد که خوابش هیچ ربطی به گذشته خودش نداره، بلکه یه هشدار جدی از سمت ناخودآگاه برای یادگیری ابزارهای جدیده، فوراً یه تیم جوون برای آموزش این کدهای جدید استخدام کرد و خودش هم شروع به مطالعه کرد. با این کار عملی تو بیداری، اون سالن بزرگ امتحان و اون کدهای ناشناخته برای همیشه از خوابهای اون پاک شدن، چون اون پیام ناخودآگاهش رو دریافت کرده بود و به اون عمل کرده بود. فراموش نکن روان ما یه شاهکار مهندسیه و خوابها گزارش‌های روزانه و شبانه‌ای هستند که این مهندس زیرک از وضعیت پنهون اون برای ما ارسال میکنه. ما تو این 7 قسمت یه سفر عمیق از شناخت لایه‌های آشکار و پنهان خواب رو آغاز کردیم. از فشرده‌سازی و جابجایی گذشتیم. با وحشت کابوس‌ها و سقوط‌ها روبرو شدیم. موضوعات ممنوعه نهاد و خواب‌های شرم‌آور رو بدون قضاوت کالبد شکافی کردیم و امروز با این الگوریتم 5 مرحله‌ای نحوه انجام تعبیر خواب فرویدی رو جمع‌بندی کردیم. فروید به ما یاد داد که خودآگاهی بزرگترین اسلحه انسان برای رسیدن به آزادی و آرامشه و تعبیر خواب یه شاهراهه که ما رو به این قلمرو سلطنتی راهنمایی میکنه. از امروز به بعد شما دیگه یه تماشاچی منفعل تو شب‌های خودتون نیستید، بلکه یه روانکاو هوشیار هستید که زبان نمادین روانش رو بلده. حالا از شما میخوام این الگوریتم 5 مرحله‌ای رو همین امشب روی یکی از خواب‌های عجیبی که براتون تکرار میشه پیاده کنید. چه پرواز باشه، چه امتحان یا هر چیز دیگه‌ای، اجزای اون رو جدا کنید، تداعی آزاد کنید و به دنبال تطبیق عاطفی اون با زندگی واقعی خودتون باشید. به تدریج استخراج پیام پنهان خوابهاتون جزئی از زندگی روزمرتون میشه. سفر ما تو دنیای آموزش تعبیر خواب فروید به پایان رسید، اما مسیر خودآگاهی و کشف اعماق درون شما تازه آغاز شده. این مسیر رو با شجاعت ادامه بدید و خوابهای عجیبی که نتونستید رمزگشایی کنید رو تو بخش کامنت ها بنویسید تا تو ویدیوهای بعدی با هم لایه‌های پنهان اون رو آنالیز کنیم و ببینیم ناخودآگاه شما چه رازی رو براتون فرستاده. موفق باشید.